این همون پرسویه که برسچیان که کرده پرت افتادن تاگی بارون موندگی ها در زمین افتاب کردیم. این زمین با قولگی زمینی ذخیره های دولتی حساب می رفته. نه تریتوریاش دا هیچی نشنوندیان و چی شنوندیان نه برآمده جفت کرده بودن. اینه این طرفش یک تخمینا 6 گیکتار زیادتر باشه. نه تریتوریاش علف شده رویدان یک پارتیا دیگه پارتیا دا وروشقه کاری داگی بدست چی بده اینه علف ترشید این در زمین افتاب کردن علفا. زمینی ناحیه رودکی استفاده برندش کارخانه تخمی پروری سلکسیونی بود. حاضر ذخیره های دولتی میگن چه خیلی شنیده. زمین به کار خوابیده هر سال میخواه علف میکنن. زمین از زینت کردگن علف میکنن به خاطر نمیدونم یا چی استفاده باید برن علف دامی خلق همین منطقه ده با ارزانتر میتن. ای همین پولی همو جفت میکردگیشون شد گاران کردگیشون ممکن نگیرن. سال دیگه با همو کار چند سال شد همین جانب همین خیلی است. این منطقه مکتب نداره. همین محله بودیانی میگن مکتب نداره. اینجا زبور ایرپورت های اینجا میرزابگ محله میرزابگ ای تریتوریا. این طرف محله گلستان داره. میرزابگ داره. بودیانی مکتب نداره. نه بودیانی مکتب نداره. همین زمین چندی این سالش دارم خیلی بیکار خوابیده. باید که یکم چی شوه همیشه که نه در خلق تقسیمش میکنن نه استفاده ثمرانک میبرن. خوب میشد که همین هم میگرفتن دستی همین اگه خلق دم میدادن خلق استفاده میبرد. خلق هم مینتی هر ملت خلقیت نمیکشید نرخی آسو خواریم باید درجه بلند نمیشید. اگر از طرف دولت یگان قانون قبول کرده میشید شخصی که زمین علف زور میکنه نمیتونه استفاده برده با کم بغل میدادن بعد دهقان میدادن دهقان استفاده میبره. خلق هم ممکن 40-50% خلق علف کرده باشه به خاطر علف داره